درود من را از واشنگتن دی سی بپذیرید. نیک کوثر هستم و با برنامه دیگری از مجموعه آبانگان با شما هستیم. کی بودن نیسته؟ نه دیگه حرف دل کشاورزای عزیز من قیمتای برای خدا شای بود. هر از گاهی نداهایی از تهران و دیگر شهرستان‌ها بیرون می‌آید که نشان دهنده عمق فاجعه سراسری در مورد آب و کشاورزی است. وقتی که صدای کشاورزان گیلانی در میاد، چه منطقی و چه غیر منطقی، اما وزیر جهاد کشاورزی با اونها برخوردی رو میکنه که یک برخورد غیر اخلاقی محسوب میشه، بایستی نسبت به مسئله حساس شد. وقتی وزیر جهاد کشاورزی به یک کشاورز میگه که براش سبوس بیارید که بخوره، سبوسی که بایستی به دامها داده بشه. گفت که یه چیزی تو جمهوری اسلامی ایران نه، تو بعد از پیدایش حضرت آدم قیمتش نه بالا رفته نه پایین. ما هر چی گفت یه جا نشد. گفت آبرو از قدیم ندیم مثقال 1000 تومان بوده، الان هم آبروی مثقال 1000 تومانه. اینو میخوام عرض کنم، این براش چوکی گفته ولی واقعا اینو میخوام عرض کنم. آقای وزیر محترم، باز میخوام برنج ما چرا باید روز بروز الحمدلله به شکر خدا و لطف دولت جمهوری اسلامی چرا باید روز بروز قیمت بیاد؟ تناسلی که الان داره میاد پایین و هدف دولت و وزیر محترم اینه که رو به شما بگم نابودی کشاورزی باید باشه. چرا؟ ای من خود میخوام چرا اینقدر وارداتی بیره برنج کی اینه؟ این آقازاده کیان؟ این حضرات کیان؟ یه جمله فقط بهم جواب بده. یه جمله اگه باشید چرا ای وزیر محترم خواهش می‌کنم ای من خود میخوام فقط بهم جواب بده. چرا قیمت باید پایین و پول داشته باشه؟ چرا سر نزولی باید داشته باشه؟ یه لحظه یه لحظه از دهن خود وزیر میخوام ای وزیر خواهش بهم جواب بده. چرا قیمتون میاد پایین؟ آقای عزیز که خدا شاهد، شما فرمودید چی فرمودین؟ کشاورزان در حال نباشن. میره بالا آقا. آقای علی به همت وزیر منم ایرانی، من آقا به همت آقا کیلو واردات گرفته شد. آقای وزیر خدای خیلی جوش نیست. من میگم آقای وزیر کیلو واردات گرفتن. کی بودن نیسته؟ نه دیگه حرف دل کشاورزای عزیز من قیمتای برای خدا شای بود. 10 تومن 8 تومن. از سوی دیگر اعتراضها به انتقال آب از کارون به ایران مرکزی داره شدیدتر میشه و گروهی از نمایندگان خوزستان خواستار اعتراض عمومی در این قبال شدند. نمایندگان خوزستان به احترام 4,700,000 انسانی که داره نفس میکشه در همین زیر بار گرد و خاک ها ترک جلسه میکنیم که میخوایم به دولت اعلام بکنیم مردم خوزستان رأی خودش را پس گرفتن و این ظلمی که در حق مردم داره صورت میگیره نه در شأن خوزستان هست و نه در شأن خوزستانی هاست. آقای کلانتری با یک لابی پشت پرده سیاسی اینها بدون مطالعه آمدن آب خوزستان را مجوز داد که از نظر محیط زیست جایز است و مشکلی نداره. تا حالا محیط زیست کشور در تاریخش نبوده که مجوز انتقال آب بده، چون تالاب‌های ما خشکن، رودخانه‌های ما خشکن، مردم هندیجان گریه میکنن، معیشت مردم خوزستان را گرفتن، ولی حالا علاوه بر این با این حد اقل آب باز هم موافق نیستن و میخوان خوزستان را به نابودی بکشن. ما هم به مردم داریم میگیم که محیط زیست کشور با آقای جهانگیری و کلن دولت پشت پرده دارن آب خوزستان را میبرن. ما وظیفه شرعی و قانونی خودمون میدونیم که با دولت همونطور که دیروز با رئیس جمهور در صحن مجلس برخورد کردیم، امروز آمدیم تا بهش اعلام بکنیم به نمایندگی از مردم ما ترک جلسه میکنیم. جلسه یعنی قبول نداریم. حضور کلانتری باید شرمش باشه، باید خجالت بکشه از مردم خوزستان. دیروز پشت پرده محرمانه نامه میده و امروز آمده مردم را زیارت بکنه. آیا این واقعا یک سیاست یهودی نیست؟ این سیاست نظام ماست. این برخلاف منویات مقاومه معظم رهبری است و خارج از چارچوب نظام داره عمل میکنه، ولی باید جوابش داده بشه. ما انتظار داریم که مردم خوزستان همین فردا باید در خیابانها محترز این باشند و جلوش باید بگیرن تا درس عبرتی برای این گونه افراد با این گونه تفکرها
صورت بگیره. ما خوزستانی‌ها دین خودمون را ادا کردیم، ولی افرادی مثل کلانتری و امثال کلانتری که دستشون در سیاست گذاری دولت هست دید منفی به مردم خوزستان دارند، ولی ما سوگند یاد کردیم که در چارچوب نظام حرکت بکنیم و حفظ ارزش بکنیم، چون حرکات آقای کلانتری اینها نه تنها در چارچوب نظامن بلکه مخل نظامن و این باعث میشه که مردم را از نظام جدا بکنه. ما اجازه نمیدیم کسی که میخواد نظام را تضعیف بکنه یا ضد ارزش ایجاد بکنه، ما نمایندگان مردم جلوش میگیریم و حتی اگر شده ما رئیس جمهور را با 70 امضا از نمایندگان مجلس را به استیضاح خواهیم کشید. خیلی ممنون. متشکرم. هفته پیش به کنفرانس AGU یا اتحادیه ژئوفیزیکدانان آمریکا رفته بودم تا مسائل مرتبط با آب رو در اونجا پوشش بدم. البته امکان فیلم برداری از جلسات سخنرانی وجود نداشت. کریستان کاکریل در سخنرانی روز چهارشنبه خودش به مسائل اشاره کرد که شاید برای بسیاری از ایرانیان جذاب باشه. از این منظر که حرف اون در ارتباط با مدیریت منابع آب میتونه به مدیریت سیاسی هم ارتقا پیدا کنه بحثش. آیا میتوان با قطعیت درباره راه حل صحبت کرد؟ این موضوع بحثش بود. در همین باره با او گفتگویی کردم که با هم میبینید. Thank you, Kristan, for talking to us about... کریستن، خیلی ممنون که با ما صحبت میکنی. آیا فکر میکنی نداشتن راه حل قطعی میتونه برای مردم راضی کننده باشه؟ Okay, that's a great question. And one of the things that my colleagues and I are working toward is trying to help people understand that how we've gotten here is partially because we've seen this trend in wanting shorter, simpler, clearer answers to the problems that we perceive. Partially, the positive side is because we understand better now how grave some of these issues are. And so that actually I think makes us want certainty even more. And so we're not going to overnight be able to find the word, the message that helps people move away from this quest for certainty. But we argue and we think that if we start talking more deeply about issues like water management, water scarcity, that people will begin to better understand that it is complex and there isn't going to be a simple quote-unquote solution. It's going to be a long-term engagement process with managing our water, as it always has been historically, right? We've always managed our water. بیایم راجع به یک مسئله دیگه صحبت کنیم، راجع به دریاچه آرال شوروی سابق. تصمیم سیاستمداران شوروی سابق بر استفاده از آب‌هایی که به این دریاچه میرفت برای حالا منظورهای مختلف از جمله کشاورزی باعث شد که اون تبدیل به یک کاسه پر از گرد و خاک سمی بشه. دریاچه عملاً محو شد و هزاران نفر از اهالی منطقه هم بیمار شدند. Right. So again, I'm going to pull back and say there is no solution. Right? There's not going to be a solution. And I'm going to back up and say that when we look historically at why the Soviets did what they did, from their perspective, right, this was the solution to some of their economic issues, was being able to grow cotton. So they needed water. So the solution to their quest for being able to grow cotton was to pull water from the Aral Sea. The unintended consequence was draining the sea. And then the further unintended consequence, which they definitely did not understand or expect, was creating the dust that is ultimately what made people sick. So this is a great example of sort of problem solution problem cycles where with good intent we do something. It has unintended consequences, and now we're scrambling to say, okay, well, what do we do now, right? And there's no going back. We can't go back and undo what happened. We can only move forward. And again, my colleagues and I would argue that we don't talk about solving the Aral Sea problem because we're not going to solve it. We're going to have to manage the dust. We're going to have to manage the fallout, the negative consequences of draining the sea, including the loss of a water source. We're going to have to manage those issues for the foreseeable future. They're never going to go away. And thinking about it in terms of an ultimate solution perpetuates the problem. در خیلی از کشورها
نامزدهای انتخاباتی پاپولیست ممکنه بگن که راه حل‌هایی برای رفع مشکل دارن، اما اگر شما بیایید اونها رو باشون مقابله کنید و به چالش بکشونید سخنشون رو، ممکنه خیلی از رای دهندگان به حرف شما گوش ندهند. بایستی از چه روشی برای آگاه کردن مردم در مقابله با این راه حل‌های پوپولیستی استفاده کرد؟ This is obviously something that lots of people are thinking about right now, and this is one. You and I sitting here talking about this is one way to address it. There are very strong biological imperatives, right? People want things to be certain. I mean, wouldn't it be great? Wouldn't it be great to live in a world where we knew exactly what was going to happen? People want that certainty because it's safer. It's more comforting. It lowers your stress if you're not worried about what's coming next all the time. So we have a strong cognitive desire, our cognitive functioning that lets us want to do that, which is why the populist argument works so well. It's simple. It's easy. You don't have to think about it. Responding to that, pushing back against that is again, it's going to take more words, more discussion. We argue that it starts with journalists, educators, policy people, academics, everybody, being willing to embrace the complexity, being willing to say it is more complicated. And not just having a knee-jerk reaction to the populist position, but really trying to say, okay, here's why we understand that this sounds appealing, but here's why it's more complicated. There was a great talk here at AGU showing that when people just sort of do the knee-jerk, oh, you're an idiot for believing that, that's not an effective way to get people to start thinking differently. What works is the compassionate approach. What works is saying, I understand why your populist position is appealing, but let's talk about why it's more complicated. Let's talk about why that's probably not what's really going to happen. This certainly works in democratic societies. خب این صحبتی که شما مطرح می‌کنید ممکنه در خیلی از جوامع دموکراتیک عمل بکنه، اما در کشورهایی که دموکراتیک نیستند، تحت دیکتاتوری هستند، مردم چه راه حلی دارن برای اینکه بتونن مقابله بکنن با این راه حل‌های پوپولیستی غیر قابل انجام و بخوان کار رو به مدیریت منطقی بکشونن؟ That's a great question. I think one way is working at their local level. Local meaning from their own household through whatever power, whatever authority they do have in their community, ensuring that to the extent they can, if they can manage their own water use, if they can make decisions more locally about how water is used and managed, that can be powerful, right? That's often how we get sort of those grassroots swelling. If a local community that finds a successful way to do something can then communicate with their neighboring community, can spreading the word, so to speak. Again, we find that often those neighbor to neighbor, those local community to local community functions are what are most effective, even in democratic societies. And again, I get that there's no universalist response, because just like democratic societies are really different, undemocratic societies are also really different. بخش دوم این گفتگو رو در برنامه بعدی آبانگان با هم خواهیم دید و شنید. تا درود دیگر و روزگاری بهتر بدرود.